امروز یکم صدام گرفته بچه‌ها، ببخشید. بریم که روایت قسمت 15 شهر دور رو داشته باشیم. در حالی که کایا و زرین در آستانه ازدواجن، رازی قدیمی میون مینه و جهان همه چیزو زیر و رو میکنه. جهان میاد دنبال آلیا خونه مینه و با خودش میبرتش بیرون و یکم با همدیگه کلکلشون میشه. آلیا شک کرده به این که جهان و مینه با همدیگه باشن و توی ماشین ازش میپرسه برای چی اومدی؟ چیزی هست که من نمیدونم؟ مثلا ممکنه که رابطه‌ای در کار باشه با مینه؟ جهان منکر این قضیه میشه و میگه برام فقط کار میکنه. آلیا میگه اگر تو با کسی در ارتباط باشی پس منم میتونم همین کار رو انجام بدم. ولی من بهت اعتماد دارم. ازت میخوام که با هم صادق باشی. اگر اینطوری نباشه ناراحتم میکنی. عاقد میرسه به مجلس ازدواج زرین و سداد و فیدان میرن دنبال زرین و میبینن که نیست و متوجه میشن که فرار کرده. قدیر یه خونه برای کایا و زرین ترتیب داده و کایا به زور زرین رو میبره توی خونه. آلیا و جهان میرسن خونه و دنیزم میاد میگه براتون یه سورپرایز دارم. عکس خودش رو مادرش رو با عموش رو داده براش قاب کردن و به عنوان هدیه میده بهشون. کایا به زرین اصرار میکنه که لباستو درآر و این لباسایی که برات گرفتم و بپوش. بعدم این لباس عروس رو میندازم توی شومینه که بسوزه. زرین زیر بار نمیره. همه خاندان سدات و شاهین جمع میشن جلوی خونه جهان و سراغ کایا رو ازش میگیرن. فیدان داد و بیداد میکنه و محمود میگه جهان این مسئله آبروئه. اگر مچشون رو با هم بگیریم یه تیر توی مخ کایا خالی میکنم. جهان به محمود میگه اگر به یه تار موی کایا آسیب برسونی تمام کسایی که هم خونت هستن میمیرن. قدیر صداش در نمیاد که کایا رو قایم کرده و جهان بهش میگه باید بگردین و پیداشون کنی. بعدم به ناره خبر میده که کایا زرین رو دزدیده و بیاد عمارت. به آلیا میگه از خونه بیرون نرین چون که خطرناکه. خانواده ها اومدن خونه فیدان و دارن تصمیم میگیرن که کجا دنبال زرین بگردن. دمیر به اجمل خبر داده و اجمل به شاهین زنگ میزنه و شروع میکنه به داد و بیداد کردن. ناره وقتی میاد عمارت صداقت شماتتش میکنه که چون تو با شاهین فرار کردی اینا هم جرأت پیدا کردن. جهان و قدیر و مظفر میرن باقلوا فروشی و اونجا به جهان میگن که شاگردمون باقلواها رو گرفته و رفته خونه محمود خان و دیگه هم برنگشته. آلیا پیش ناره میشینه و یکم دلداریش میده و بهش میگه همتون محکومین که اینطوری زندگی کنین. حتی جهان اول محکوم شد که با شیدا باشه بعد با من ازدواج کرد. راستی جهان با کسی ارتباطی داشته یا داره؟ ناره میگه نمیدونم ولی به نظرم با کسی رابطه ای نداره. جهان دست خالی میاد خونه و صداقت میگه باید سریع کایا رو پیدا کنیم. وقتی ناره و جهان با هم تنها میشن ناره به جهان میگه که آلیا چی ازش پرسیده و به جهان میگه حقیقت رو به آلیا بگو. آلیا و جهان یکم بحثشون میشه و آلیا میگه اگر زرین و کایا رو پیدا کردی بفرستشون یه جای دور. جهان میگه این آب و خاک از تصوری که تو از رمانتیک بودن داری خیلی دوره. کایا به زرین اصرار میکنه که لباستو در بیار و بیا با هم غذا بخوریم. ولی زرین میزنه زیر خنده و میگه چی؟ لباس عروسمو در بیارم؟ اون وقت میدونی که وقتی این لباس عروس از تنم در بیاد چی میشه؟ فکر میکنی که میذارن تو زنده بمونی یا من زنده بمونم؟ من برمیگردم میگم ترسیدم ذهنم به هم ریخت. خودم فرار کردم. تو هم قاطی این ماجرا نشی. اما کایا عصبانی میشه و غذا رو پرت میکنه به سمت دیوار. فیدان نگرانه که بعد از پیدا شدن دخترش چه بلایی میخوان سرش بیارن. ناره به شاهین زنگ میزنه و میگه میخوام باهات صحبت کنم. فردا بیا آلتین تپه. صبح جهان به آلیا اصرار میکنه که من خودم میبرم میرسونمت. اینطوری خطرناکه. ولی آلیا قبول نمیکنه و همون موقع یه عده از خانواده ها هجوم میارن به خونه جهان و آلیا وسط حیاط بینشون گیر میکنه. جهان از اون بالا میبینه و آلیا رو میکشه کنار و صداقت میارتش میشورتش و میگه بهش آب بدین. شاهین و ندیم و دمیر روی تپه وایسادن و دارن نگاه میکنن. جهان میره به سمت خانواده ها و میگه این چه طرز اومدن به حریم خصوصی منه؟ چی میخواین؟ یکی از آدما میگه جهان خان به خاطر اینکه سعی داشتین اجمل آلبورا رو بکشین اهالی روستا معذب شدن. حق شاهین رو هم که بهش ندادین.
جهان میگه اگر اجمل زنده باشه یا مرده به من ربطی نداره. رئیس این آب و خاک جهان آلبوراست، پسر اعظم آلبورا. یکی دیگه میگه وقتی که طایفه ها دونه دونه دارن به سمت شاهین خان میرن میخواین چیکار کنی؟ جهان میگه کدومتون از کار بیکار شدین؟ حق کدومتون رو ندادم؟ از خودم زدم و به شماها دادم. دیگه اینطوری دم خونم نیاین، زشته. برازنده آلبوراها نیست. من بعداً میام پیشتون. دمیر به پدرش میگه طوفان داره میاد بابا، مراقب باش تو هم توش نمونی. پسری که بهش دست پاچو لفتی میگفتی ببین چه قیامتی به پا کرده. جهان به آلیا میگه نمیخواد بری پیش بچه با این حالت، میرسونمت بیمارستان. کایا خوابش برده و زرین کفششو بر میداره و پا میذاره به فرار. کایا متوجه میشه و میره دنبالش و توی مسیر با هم دیگه بحثشون میشه و کایا التماس زرین رو میکنه که نره و بهش میگه ما رو رها نکن. همدیگه رو میبوسن و برمیگردن خونه و با یه رابطه گرم عشقشون رو زنده میکنن. راجع به آیندهشون و ازدواجشون صحبت میکنن و زرین به کایا میگه باهات ازدواج میکنم. بعد از اینکه جهان آلیا رو میرسونه بیمارستان، مینه میاد سوار ماشین میشه و جهان به اجبار ماشین رو میبره پشت بیمارستان. مینه التماس جهان رو میکنه که باهاش خوب بشه، ولی جهان میگه تو وقتی که اون فلش رو به آلیا دادی اینجوری پایان خودتو رقم زدی. ناره رفته آلتین تپه و شاهینم رفته سر قرار. از اون بالا میبینتش ولی نمیره پیشش. مینه برمیگرده بیمارستان و به آلیا میگه فردا شب برای سالگرد تأسیس بیمارستانمون میخوایم جشن بگیریم. من کارتا رو 2 نفره آماده کردم. حتما با آقا جهان میای. چرا که نیای؟ تا خونه من اومد دنبالت. آلیا میگه مگه اشکالی داره؟ حالا چون که جاسوس شخصیش هستین نمیخواد افشا بشین دیگه. اگر این ویدیو رو تا اینجا دوست داشتی لایکو بزن که ادامه بدیم. وقتی آلیا میره توی اتاقش میبینه که دمیر اونجا نشسته و میخواد این پیروزیشو جشن بگیره. آلیا بهش میگه تو ذله نشدی از این کارا؟ خودت گناه نداری؟ تو اگر عاشق شیدا بودی نباید ازش میخواستی که برات منفعت بری کنه. تو شیدا رو امتحان کردی. میدونستی که با جهان هیچ رابطه ای نداشتن ولی ترسیدی که این اتفاق بیفته. خب میگرفتی میبردیش، طلاق میگرفت، فراریش میدادی. ترسیدی که باهات نیاد؟ ترسیدی که نخواد جهان رو ترک کنه؟ دمیر اعصابش به هم میریزه و شروع میکنه به داد و بیداد کردن و میگه اون فقط منو دوست داشت. میز آلیا رو به هم میریزه و میره توی بالکن بیمارستان شروع میکنه به گریه کردن. جهان به حسن و خالص میگه این دفعه فقط 4 نفر از حمل و نقل خبر دارن. کسایی که بهشون اعتماد کامل دارم. مطمئناً بین ما جاسوس وجود نداره. بعد از رفتن حسن و خالص جهان به ارور میگه به هر کدومشون یه مسیر جداگونه میدی. بارهایی که بهشون میدی به نام خودشون باشه که کامیون هر کی لو رفت خود اون شخص گیر بیفته. اور یکم توی راهرو با آلیا صحبت میکنه و بعد از رفتنش میخواد آمارشو از مینه در بیاره. مینه هم جریان تشییع جنازه شوهر آلیا و اینکه اومد اینجا با برادر شوهرش ازدواج کرد و همه چی رو تعریف میکنه. وقتی آلیا میره توی کافه میشینه اور میره پیشش و به صورت غیر مستقیم میخواد بدونه که پدر بوران و جهان یکیان یا نه. آلیا بعد از اینکه جواب میده با ناراحتی از پشت میز بلند میشه و میگه من باید برم. آدم جهان به جهان خبر میده که اور رفته پیش آلیا نشسته. جهان میره به ارول گیر میده که چرا هنوز اور توی بیمارستانه، تا شب این قضیه رو حل کن. مینه کارت دعوت‌ها رو میده به اور و اور میگه کارت دعوت آلیا خانومم بدین من بهش میدم. آلیا وقتی که میره توی اتاقش میبینه که جهان نشسته پشت صندلیش. راجع به اور صحبت میکنن و جهان میگه این مرد دیگه نمیتونه هر وقت که خواست قهوه‌شو بیاره پیش تو بخوره. راجع به چی باهات صحبت میکرد؟ آلیا میگه برای اینکه توی مغزش نمیگنجه که من یه همچین ازدواجی کردم ازم سوال پرسید که پدر جهان و بوران با همدیگه فرق دارن یا نه. با هم دیگه بحثشون میشه و همون موقع هم عبور میاد داخل اتاق آلیا و جهان پیش دستی میکنه و کارتو میگیره و بعدم به عبور میگه پروفسوری مثل شما چرا باید این کارتو بیاره؟ کارایی پیش پا افتاده رو بکنه. بعد از رفتن عبور باز با هم کلکلشون میشه و جهان میگه این کارتو ببینم چند نفر است. منم شب میام. آلیا میگه باشه، ولی اگر عبور با دوست دخترش بیاد چیکار میکنی؟ خجالت نمیکشی؟ جهان میگه نه خجالت نمیکشم.
به دوست دخترش میگم که حواسش به مردی که دوستش داره باشه که به زن من نخ نده. وقتی که میره بیرون مینه میخواد بیاد به سمتش و جهان داد میزنه که آلیا پس کجا موندی؟ جهان میره شرکت و به ارول فشار میاره که باید هرچه زودتر این عبور رو بفرستی بره. ارول بهش میگه به خاطر این نیستش که داری به آلیا حسادت میکنی؟ بعدم شروع میکنن به رمز حمل و نقل دادن به اون 4 نفر. وقتی جهان میاد خونه ارول بهش خبر میده که موش تو تله گیر کرد. صبح وقتی که قدیر داره با کایا صحبت میکنه آلیا متوجه میشه و میره ازش جریان رو میپرسه و میگه باید به هم بگی که کجا هستن وگرنه به جهان میگم. من میرم بیمارستان، کارم تموم شد، میای منو میبری پیششون. جهان خانواده ها رو دعوت کرده به چایخونه و شاهینم خبر کرده. اونجا جریان حمل و نقل دیشب رو عنوان میکنه و میگه جاسوس رو پیدا کردیم. اون موش صحرایی کسی بوده که بابای خدا بیامرزم اعظم الورا که آقای همتون بوده ما رو بهش سپرده، یعنی خالص. مردم میریزن خالص رو میگیرن و خالص داد و بیداد میکنه که این تله است. چطور میتونیم با من همچین کاری بکنی؟ تن پدرتون توی قبر میلرزه. جهان میگه تو لقمه زن و بچه و دوست آشنای تمام کسایی که اینجا هستن رو تصاحب کردی. خالص میگه اون تریلیا متعلق به تو بوده. جهان میگه اون تریلیایی که گزارش دادی مال خودت بوده. فکر کردی که بلدی کلک بزنی؟ به مردمم میگه نگهش دارین تا ژاندارمرا برسن. وقتی که میاد بیرون شاهین بهش میگه خبرم کردی که بیام ببینم بدون اینکه بهم زمین بدی جاسوس رو پیدا کردی؟ شاهین و دمیر میخوان برن پیش ازکان که وام بگیرن و وقتی ناره متوجه میشه ازکان میگه اگر قبول نمیکنی بیا با چشمای خودت ببین. شاهین وقتی که میفهمه میخوان از بانک ازکان وام بگیرن به دمیر میگه من نمیام اونجا. قدیر آلیا رو میبره پیش زرین و کایا و بچه ها مصرن که میخوایم ازدواج کنیم. قرار میشه که فردا قدیر آلیا رو از بیمارستان بیاره و برن شهرداری و این دوتا با هم ازدواج کنن. سر راه هم لباسای عروسی و دامادی براشون میخرن و وقتی که میان خونه جهان بهشون گیر میده و آلیا نمیذاره که قدیر گیر بیفته و لباسا رو میذاره توی کمدش. جهان باز میاد بهش گیر میده که تو هیچ وقت بعد از بیمارستان با قدیر نمیرفتی خرید. بهش شک میکنه و آلیا میگه ای بابا چرا پارانویدی رفتار میکنی؟ رفتم یه سر لباس خریدم. ولی جهان هنوز بهش شک داره که زرین به آلیا زنگ زده بوده باشه. بهش میگه این بچه بازی نیستش. شب آلیا و جهان با هم آماده میشن که برن به جشن بیمارستان. مینه و عبور جلوی در هستن و عبور به آلیا میگه چقدر خوشگل شدی. جهانم به عبور طعنه میزنه که شما هم خیلی خوشگل شدین. وقتی که میخوان بشینن جهان متوجه میشه که باید ما بین مینه و عبور بشینن. بهانه میاره که اینجا جلوی کولره و یکی از مهمونا جاشونو بهشون میدن. مینه دائم مشروب میخوره و اسم یه سری از دکترها که آلیا و عبورم جزوشونن و میارن و قرار میشه که بهشون تندیس بدن و سخنرانی کنن. بعد از سخنرانی آلیا که جهان خیلی بهش افتخار میکنه و براش دست میزنه، عبور میاد توی سخنرانیش میگه امروز بهم یه پیشنهاد خیلی گرونی شد ولی من به خاطر اینکه توی این بیمارستان بمونم قبول نکردم. دست و دل بازانه بود و خیلی مفتخرم کرد. ولی من میخوام تو این بیمارستان بمونم. وقتی آلیا میاد میشینه جهان خیلی بهش افتخار میکنه و میگه معذرت میخوام که سعی کردم مانع اومدنت به اینجا بشم. موقع رقص که میشه مینه به زور میاد آلیا رو میکشونه میبره اون وسط که برقصه و آلیا میرقصه روبروی جهان و بهش میخنده. بعد که میاد میشینه پیش جهان یکی از همکاراش میاد صداش میکنه و میبرتش با یه سری از همکارای دیگه آشناش کنه. مینه از این فرصت استفاده میکنه و میاد میشینه پیش جهان و شروع میکنه به حرف زدن. جهان کلافه میشه و بهش میگه بیش از این مشروب نخور. میذاره میره بیرون و مینه هم به دنبالش میره. دمیر و آلیا هم هر دو این صحنه رو میبینن. مینه توی راهرو آویزون جهان میشه و شروع میکنه به بدمستی کردن و ناراحتی کردن و میگه تو منو به این روز انداختی. من به اندازه کافی حالم از خودم به هم میخوره. هر کاری که گفتم انجام نمیدم و به خاطر تو انجام دادم. جهان سعی داره که آرومش کنه و بفرستش بره خونه. آلیا دنبالشون میاد که ببینه چی شدن و همون لحظه میبینه که مینه جهان رو بغل کرده و میگه
جهان خواهش میکنم، خیلی دوستت دارم. بدون تو نمیتونم زندگی کنم. جهان وقتی که مینه رو از خودش جدا میکنه متوجه آلیا میشن. مرسی که تا اینجا همراهم بودی. اگه شما جای آلیا بودین چه واکنشی در برابر مینه نشون میدادی؟ تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.